عددها عالیه، اما پای نوشته و متن که میاد وسط دردسرها شروع میشه. تو این حالت توابع متنی به کمکمون میاد و اولین قدم برای آشنایی با توابع متنی یادگیری تعداد کاراکترها و جداسازی کاراکترها از متنه. دوستان خوبم سلام، من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. این اولین ویدیو از آموزش توابع متنی هستش و توی این ویدیو قراره که 4 تا از توابع متنی پایه رو یاد بگیریم. بریم با هم دیگه شروع کنیم. زمانی که با نوشته ها سر و کار داریم، اولین موضوع مهمی که باید بدونیم تعداد کاراکترهای یک متن هستش و برای این کار از تابع لن استفاده میکنیم. تابع لن تعداد کاراکترهای یک متن رو برامون میشمره. حواستون باشه تعداد کلمه ها رو نمیشمره، تعداد کاراکترها رو شمارش میکنه. توی این جدول ما یک سری عبارت نوشتیم، هم میتونه تک کلمه‌ای باشه، هم میتونه جمله باشه، میتونه فارسی باشه، انگلیسی باشه، هیچ محدودیتی نداریم و میخوایم ببینیم که هر عبارت تعداد کاراکترهاش چقدر هست. پس از تابع لن استفاده میکنیم. تابع رو تایپ میکنم، پرانتز رو که باز کنم، توی پنجره راهنما یا تول تیپ تعداد آرگومان ها رو میبینید. فقط یه آرگومان داره و میگه نوشته یا تکست مورد نظر رو انتخاب کن. این سلول رو کلیک میکنم و پرانتز رو میبندم. اینتر. تعداد کاراکترها که در واقع همون تعداد حروف این عبارت هست رو شمرد و برامون اینجا مشخص کرد. پس سلام 4 تا حرف داره. اگر روی فیل هندل دبل کلیک بکنم، هر کدوم از عبارت‌ها رو تعداد کاراکترها رو مشخص کرده. دقت کنید اگر بین کلمات اسپیس وجود داشته باشه، فاصله داشته باشه، فاصله رو هم یک کاراکتر میشماره. اگر نیم فاصله داشته باشیم هم باز نیم فاصله یک کاراکتر حساب میشه. الان میتوانم بین می و توان نیم فاصله هست و اون هم یک کاراکتر شمرده شده. علامت تعجب، علامت سوال، ستاره و هر کاراکتری که شما اینجا وارد کنید یکی شمرده میشه. مثال بعدی یه تعداد عدد وارد کردیم ولی این عددها به صورت تکست وارد شدن. همونطور که میدونید صفر قبل از عدد توی اکسل برداشته میشه ولی اینا به صورت تکست وارد شدن تا بتونیم صفرهای قبل از عدد رو هم حفظ کنیم. حالا اینجا هم دوباره اگر از تابع لن استفاده کنیم میتونیم تعداد رقم‌های این کدها رو بشماریم. هیچ تفاوتی نداره. در این حالت فرض کنید چون کد ملی هست، هر کدوم که تعداد رقم‌هاش کمتر از 10 تا باشه نشون میده که کد ملی معتبری نیست. برای بررسی رمز عبور، کد ملی یا کدهای خاصی که باید تعداد رقم‌های مشخصی داشته باشن میتونیم از این تابع استفاده کنیم. اگر اینجا تبدیل به تکست نشده باشه هم یعنی من عدد نوشته باشم. فرض کنید اینو پاک کنم و یه عدد بنویسم و اینجا تبدیلش کنم به نامبر. باز هم اگر از تابع لن استفاده کنم اون عدد رو خودش اول تبدیل میکنه به تکست و هر رقم رو یک کاراکتر در نظر میگیره و تعداد ارقام اون عدد رو در واقع به ما نشون میده. دیدید که اینجا همین اتفاق افتاد. یه کنترل زد میزنم. حالا چه استفاده میتونیم بکنیم؟ فرض کنیم میخوایم وضعیت معتبر بودن یا نامعتبر بودن یک کد رو بررسی کنیم. اینجا میتونیم از تابع if استفاده کنیم. تابع if رو هم که تو ویدیوهای قبلی آموزش دادم. اگر ندیدین اون ویدیو رو براتون اینجا قرار میدم، میتونید تماشا کنید. خب قسمت اول لاجیکال تست رو میخواد که من تعداد کاراکترها رو انتخاب میکنم، میگم این باید مساوی 10 باشه. اگر مساوی 10 بود بنویس معتبر. حتما نوشته رو میذارم داخل گیومه کاما. در غیر این صورت یعنی اگر مساوی 10 نبود بنویس نامعتبر. حالا اینتر که بزنم دوباره روی فیل هندل دبل کلیک میکنم، وضعیت معتبر بودن یا نامعتبر بودن رو نمایش میده. حالا اگر شما این ستون رو نداشته باشید یعنی یک
کد ملی دارید و یک ستون وضعیت و مستقیم میخواین حساب کنید، میتونید این قسمت رو از تابع لن داخل تابع ایف استفاده کنید. یعنی بگید بیا بشمر، اینجا داخل پرانتز این تکست رو انتخاب میکنید، میگیم بیا بشمر ببین این کد ملی چند تا کاراکتر داره و بعد مساوی 10 بذارید که اگر تعداد کاراکترها مساوی 10 بود بنویسه معتبر، در غیر این صورت نامعتبر. و جواب همونه. حالا بریم سراغ 3 تا دیگه از توابع مهم و پرکاربرد متنی. توابعی که میخوایم یاد بگیریم توابع left، right و mid هستن. تابع left و right برای جدا کردن یک تعداد کاراکتر دلخواه از اول و آخر یک متن مشخصه. تابع mid هم از وسط یک متن به تعداد دلخواه کاراکترهای مورد نظر ما رو جدا میکنه. بیاییم ببینیم چجوری کار میکنن. اینجا ما یک متنی داریم که نام و نام خانوادگی با هم نوشته شده و میخوایم نام و نام خانوادگی رو جدا کنیم و توی سلول‌های جدا بنویسیم. برای اینکه از اول یک متنی تعدادی کاراکتر جدا کنیم از تابع left استفاده میکنیم. چون که توی متن‌های انگلیسی left میشه اول یک عبارت و right میشه آخرش و توی فارسی چون جهت نوشته برعکسه، بنابراین اینجا ما از سمت راست که میخوایم جدا بکنیم اسم رو در واقع برعکس شده و چون اول اسممون هست باید از تابع left استفاده کنیم. پس من اینجا left رو مینویسم، همون LE رو که بنویسم تابع left رو میاره. دبل کلیک میکنم و تکست مورد نظر رو انتخاب میکنم. تابع left 2 تا آرگومان داره. آرگومان اول میگه اون متن مورد نظرت رو یا تکست رو انتخاب کن که من توی سلول G3 کلیک کردم. یه کاما میذارم. آرگومان دوم میگه تعداد کاراکترهای دلخواهی که میخوای از این متن جدا کنم برام تایپ کن. مریم 4 تا کاراکتره، پس اینجا 4 رو تایپ میکنم. یعنی الان داریم بهش میگیم left از اول متن 4 تا کاراکتر جدا کن و نمایش بده. اینتر. مریم رو برامون جدا کرد. اگر مثلا من اشتباهی 6 تا کاراکتر بذارم، خب فاصله رو هم یک کاراکتر حساب میکنه و میم اول محمدی رو هم میاره برامون 6 تا کاراکتر میاره. خب پس اینو یه بار دیگه تبدیلش میکنم به 4. برای نام خانوادگی چون از آخر میخوایم جدا کنیم پس right رو مینویسیم. دوباره بقیه کارها همونه، یعنی 2 تا آرگومان داریم. آرگومان اول تکست مورد نظرمونه که همون سلول G3 و بعد تعداد کاراکترهایی که میخوایم از آخر جدا کنیم. محمدی رو میشماریم 1 2 3 4 5 تا کاراکتر اینتر میزنیم. اگر دوباره اینجا من کاراکترهای بیشتری تایپ کرده باشم، مثلا 7 تا میم آخر مریم رو هم داره میاره. اگر تعداد کاراکترهایی که تایپ میکنم خیلی زیاد باشه و از کل عبارتم بیشتر باشه، در این حالت کل اون نوشته رو برامون برمیگردونه. اگر 0 تایپ کنیم یعنی هیچ کاراکتری رو برامون بر نگردون، پس سلول خالی به ما نمایش میده. و اگر کلاً با یک آرگومان باهاش کار کنیم، یعنی فقط تکست رو انتخاب کنیم و تعداد کاراکتر براش مشخص نکنیم، فقط یک کاراکتر رو برامون نمایش میده. اینجا چون رایت هستش یک کاراکتر از آخر رو نمایش میده، یعنی 1. و اینجا چون لفت هست یک کاراکتر از اول رو نمایش میده، یعنی میم. توی مثال بعدی میخوام هم از اول هم از آخر و هم از وسط یک تعداد کاراکتر مشخص رو جدا کنیم. توی این مثال ما یک تاریخ داریم و میخوایم روز، ماه و سال جدا بشن توی سلول های جداگونه. اینجا این تاریخ دیگه یک نوشته فارسی نیست، پس لفت و رایت درست کار میکنن، یعنی لفت میشه سمت چپش و رایت میشه سمت راستش. توی روز کلیک میکنم، مساوی رو میذارم، روز سمت راست هستش پس رایت رو تایپ میکنم، تاریخ رو انتخاب میکنم، کاما. از این نوشته چند تا کاراکتر رو برامون نمایش بده؟ روز 09 هستش پس 2 تا کاراکتر رو میخوایم. اینتر. اگر مثلا من اینجا بگم یک کاراکتر فقط 9 رو نمایش میده. اگر بذارم 3 تا کاراکتر ممیزش رو هم نمایش میده. خب درستش همون 2 تا کاراکتره. برای سال میخوایم از سمت چپ جدا کنیم. پس
left رو می نویسیم. تکست تعداد کاراکترهامون هم 4 تاست، 1404 و سال جدا شد. بریم سراغ تابع مید. من تابع مید رو اول تایپ میکنم. مید یعنی میدل، از وسط یک متن کاراکترهای مشخصی رو جدا کنه. اینجا 3 تا آرگومان داریم. آرگومان اول مثل بقیه تکستمون هست، همون متنی که میخوایم جدا سازی رو انجام بدیم انتخاب میکنیم. آرگومان دوم میگه شروع کجا باشه، استارت نام، یعنی تعداد کاراکترهایی که میخوای از اونجا شروع کنی و جدا سازی رو انجام بدی بشمار. خب ما 1404 رو که نمیخوایم میشه 4 تا. یه دونه ممیز هست اینم نمیخوایم میشه 5 تا. از 1 میخوایم شروع کنه پس عدد 6 رو مینویسیم. کاما. آخرین آرگومان هم مثل 2 تا تابع قبلی، تعداد کاراکترهایی که میخوایم نمایش بده که 2 تا هستش. اینتر ماه 10 رو نمایش داد. اگر مثلا اینجا من گفته بودم از 5 شروع کن، پنجمی میشد ممیز، بعد 2 تا کاراکتری که میخواست نشون بده ممیز 1 بود. پس این تعداد کاراکترها مهمه. حالا بریم سراغ یه مثال ترکیبی. فرض کنید ما یک سری کد داریم که این کد قسمت حروف انگلیسی و قسمت عددی داره و میخوایم قسمت عددیش رو جدا کنیم. اینجا قسمت عددی سمت راست قرار گرفته، پس من از تابع رایت استفاده میکنم، دیگه متن فارسی نیستش. خب میگه این تکست رو انتخاب کن. آرگومان دوم که تعداد کاراکترها رو میخواد، برای مثال اول 3 تا عدده. اگر من 3 رو بذارم و اینتر بزنم تو مثال اول درست میشه، یعنی قسمت عددی از قسمت حروف جدا شد. اما اگر فیل هندل رو دبل کلیک کنم برای بقیه هم 3 تا کاراکتر جدا کرد و قسمت عددیشون رو کامل نیاورد. اینجا ما میریم تابع رایت رو با تابع لن ترکیب میکنیم، یعنی اینجا من مساوی میذارم، دوباره رایت رو مینویسم و میگم از سمت راست میخوام جدا کنم، اما تعداد کاراکتر رو نمیخوام بهش بدیم. از تابع لن استفاده میکنیم تا تعداد کاراکتر رو خودش بشماره، یعنی میگم این سلول رو تعداد کاراکترهاش رو بشمر. از اونجایی که همه کدها قسمت انگلیسیشون ثابته، 3 تا حرف انگلیسی دارن و یه خط فاصله، پس یعنی 4 تا حرف داره توی همشون تکرار میشه. میگم تعداد کاراکترها رو بشمر، منهای 4 تا بکن. در این حالت از سمت راست هر چیزی که بمونه دیگه قسمت عددیشه. پس تابع لن داخل تابع رایت و یک عملیات ریاضی منها کردن. اینتر. خب برای اولی انجام داد. دبل کلیک میکنم و میبینید تا آخر دیگه داره درست انجام میده. اگر همین مثال توی حالت دیگه ای باشه، یعنی سمت راست تعداد حروف یا تعداد کاراکترهامون ثابت باشه، اینجا ببینید همشون توی سمت راست تعداد عددیشون 3 تاست ولی حروف انگلیسیشون داره تغییر میکنه. دقیقاً همون روش قبلی رو استفاده میکنیم ولی به جای تابع رایت از تابع لفت کمک میگیریم. یعنی میگیم این تکست رو ما میخوایم که از سمت چپ برامون جدا کنیم، اما به جای که تعداد کاراکتر عدد بهش بدیم میگیم خودت بشمار، یعنی تابع لن همین سلول رو بشمار، منهای 3 تا عدد داریم یه خط فاصله، منهای 4. اینتر. میبینیم که اولی حروف رو جدا کرد و بقیه هم همینطور، یعنی با وجود اینکه تعداد حروف 4 تا یا 2 تا متفاوته این جداسازی انجام شد. ولی تو این 2 تا مثال ما حتما یه قسمت ثابتی داشتیم، یعنی مثلا قسمت عددی تعدادش ثابت بود یا قسمت حروف تعدادش ثابت بود که تونستیم از ترکیب این 2 تا تابع استفاده کنیم. شاید ما کدهایی داشته باشیم که تعداد ثابتی نداشته باشه ولی مثلا با یه علامتی جدا شده باشه، با فرض کنیم همین خط فاصله یا ستاره، و ما میخوایم به کمک اونها جداسازی رو انجام بدیم. نیاز داریم که یک تابع دیگر رو هم بلد باشیم که تو ویدیوهای بعدی آموزشش رو براتون ضبط خواهم کرد. نکته پایانی که میخوام بهتون بگم و باهاش آشنا هستین، توی همه ویدیوها من تکرار کردم،
اگر بیاین توی سربرگ فرمولاز پنلی داریم به اسم پنل فانکشن لایبرری که تمام توابع ما دسته‌بندی شدن. تا حالا شما دسته‌بندی‌های مختلفی رو یاد گرفتید. یعنی اگر ویدیوهای ما رو دنبال کرده باشید میدونید که توی این قسمت ما توابع منطقی یا لاجیکال رو داریم، توابع جستجو یا لوکاپ اند ریفرنس رو داریم، توابع ریاضی رو داریم، توابع آماری رو داریم و توابع مختلف که یکی از این دسته‌بندی‌ها هم تکست یا متن هست. و اینجا شما میتونید توابع مختلف مثل لفت، مثل لن و بقیه توابع رو ببینید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. فایل اکسل این جلسه رو داخل کانال تلگرام قرار دادم. میتونید دانلود کنید و تمرین‌ها رو انجام بدید. سعی کنید حتما سری ویدیوهای توابع متنی رو تماشا بکنید. اگر دوست داشتید کانال ما رو هم سابسکرایب کنید تا ویدیوهامون رو از دست ندید. خدا نگهدار.